تو مشکلی با غذا خوردن داری؟ گرسنم نیست. چرا گشنت نیست؟ شبم که خوب غذا نخوردی. فکر کنم هنوز از ماجرای دیشب دلخوری. متاسفم. باید جلوی مادرم خودم رو کنترل میکردم. زویا، نمیخواستم ناراحتت کنم. شاید واسه همین از خودمم احساساتم رو مخفی میکردم. باور کن که نمیخواستم در این مورد با حرف بزنم، چون که واسه من از همه چیز مهمتر آرامشته. اگه استرس داشته باشی اثر بدی رو بچت میذاره. باور کن اگه یه بار بهت گفتم دیگه حرف این ماجرا رو نمیزنم. هرچی دیشب من بهت گفتم، هرچی تو شنیدی، لطفاً از ذهنت پاکش کن. لطفاً زویا یه چیزی بگو. سکوتت منو کلافه میکنه. حرفای من برات هیچ اهمیتی نداره؟ اینطوری نیست. باشه اگه اینطوری نیست پس بیا با هم صبونه بخوریم. اما ای بابا، اما اگر نداریم. لطفاً خانوم ارجحن. سلام. سلام. بیا بشین. شروع کنید مامان. خیلی بدغذاست. حرف منم گوش نمیده. حالا که اومدین باید حواستون بهش باشه. سجنا به سجنا به دل نیام لگدا به تیرے باجو دنیا تو کچھ نہیں سجدا به رابط چکلو کے تیرا